دکتر صاحب. خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشنده و مهربان. امید که خوب و صحتمند باشین. دکتر صاحب ما کتلات سیدیه را میخوانیم. در کتلات سیدیه ما در کل در سیدیه چند نوع کتلات داریم. یک کتله به نام فبرو ادینوما یاد میشه. هر کدام این کتلات که از بس خصوصیات و مشخصات خود دارند. درست است. نوع دوم کتله دکتر صاحب یا اونمو حالات پاتولوژیکش برست داکتال اکتازیس یا توسط قنات‌های سیدیه است. دیگه دکتر صاحب سومش بی اف سی دی است یا برست فیبروسیستیک دیزیز. دیگه برست سیست است یا سیست های سیدی است که سیست های سیدی را تشکیل میده. خب دیگه دکتر صاحب عزیز اپیدرمال سیست است، سیست هایی که در تحت جلد واقع میشن. برست هماتوماس او واقعات یا او تجمع خونی که در سر تاسیسات ایجاد میشه. دیگه برست آبسه های سیدی است که یا اون محل هایی که قیح یا چرک تجمع کرده باشه. گلاکتوسل است دکتر صاحب عزیز. و دیگه برست لیپوماس و برست کانسر است یا کانسر یا سرطان های خبیثی که در قسمت سیدیه یا در برست تاسیس میکنه یا ایجاد میشه. تمام اینا رو ما بخیر امشب میخونیمشان. باز اگر تایم ماند یا وقت ماند از تستس یا خوسیه یک مقدار میخونیم و بعد از او باز دیگه لکچر خدا به شب بعدی باز واگذار میکنیم یا میمونیم. خیلی دکتر صاحب ما فکر کنم که یک کتله اولی را ما خونده بودیم، به خاطر از اینکه خوب یاد بگیریم از پیش ما غلط نشه کوشش میکنیم که یک بار دیگه باز تشریح کنیمشون. دو کتله خیر اینا رو هم تو فست یک ریویو میکنیم. یکی دکتر صاحب در کتلات یا در موافات پاتولوژیک برست یا سیدیه یک کتله معمول است یا از جمله معمول ترین کتله های سیدیه است به نام فبرو ادینوما. درست است. فبرو ادینوما از جمله کتلات معمول است اما به شکل سلیم. در کجا تاسیس میکنه؟ در قسمت سیدیه. خیلی ببین دکتر صاحب که ما همون مشخصات یا خصوصیات این کتله را بفهمیم. مشخصات یا خصوصیات این کتله که از نظر خصوصیات وقتی که ما جسم میکنیم میره در معاینه فیزیکی کتله سخت است اما وقتی که فشار وارد میکنیم متحرک است، حرکت میکنه، از زیر دست ما فرار میکنه و دردناک میباشه. درست است. دیگه در حالات عادی درد نمی داشته باشه اما زمانی که سیکل ماهوار واقع میشه در نزد یک خانم بازی کتله درد ایجاد میشه در کتله و 90% واقعات اینا که از کمتر از 3 سانتی متر می باشن میتونن تنها در یک سیدیه تاسیس کنن، میتونن در دو سیدیه یا اگر ساده‌تر بگیم یک طرفه میتونه باشه، اینا میتونن دو طرفه باشن. جدارهایش منظم است، ما تشخیص کردن میتونیم سرحدش یا قابل تفریق هستند. اینا درست است، هوموژینس است، تمام سطحش یکسان و هایپوکویک به شکل خاکستری رنگ است. خیر این تومورها یا این کتلاتی که به شکل خاکستری رنگ باشه، هوموژینس باشه، تمام سطحشون یکسان باشه، کمتر از 3 سانتی متر باشن در سیدیه، در اکثر اوقات وقتی که ما جذب کنیم از زیر دست ما فرار کنن، اینا سخت باشن، با فشار در حالتهای دیگه قبل از عادت ماهوار درد احساس میشه اما کمتر، اما زمانی که سیکل ماهوار ایجاد میشه باز دردشون بلندتر میشه. اینا به نام فبرو ادینوما یاد میشن. درست است. ببینید کتله به شکل هایپوکویک یا خاکستری است. ما اگر بخوایم سرحدات کتله رو تعیین کنیم یا سرحداتش مشخص بسازیم، ببینید دکتر صاحب سرحداتش واضح میشه، یعنی گنگ نیست سرحداتش. درست است. جدارهایش یا اون سرحداتش گنگ نیست. اگر دکتر صاحب در سیدی راست ایجاد شود توی کتله یا در سیدی چپ ایجاد شود را پورا باز ما چه قسم ناشتا میکنیم؟ یا اگر هم در سیدی راست ایجاد شود هم در سیدی چپ رایت اند لفت فبرو ادینوما یا رایت برست یا رایت برست فبرو ادینوما یا لفت برست فبرو ادینوما یا اگر در دوش باشه به شکل مولتیپل یا متعدد باشه هم در سیدی راست هم در سیدی چپ رایت اند لفت برست فبرینوما. درست است. فبرو ادینوما یا موجودیت یک فبرو ادینوما در سیدی راست یا در سیدی چپ ما رو پرشه به این شکل نقش میکنیم. میشه بسیار ببخشید. چه قسم دکتر صاحب؟ اگر بگیم بود برست ادینوما یعنی دکتر صاحب مشکل نیست، اما اگر در سیدی راست یا چپ باشه نامشون نوشته کنی خوبتر میشه. یا در بعضی جاها باز راپورایی که کمی مغلق باشه و کمی اصطلاحات پیچیده استفاده شه باز درست تشخیص نمیشه. در چه قسم بفهمیم که آفات خبیث است یا سلیم؟ درست است. ما توسط دو نوع تغییرات آفات سلیم است آفات خبیث در برز در کتلاتش تفکیک میکنیم. اگر دکتر صاحب کتلاتی که در سیدیه ایجاد میشه به شکل مستعرضی طور باشن دکتر صاحب، به شکل ترانسورس باشن، درست به این شکل، اینا کتلات سلیم است، جدارهایش منظم یا نرمال است. درست است، هوموژینس است. اما کتلاتی که خبیث میباشن در برست یا در سیدیه وقتی که ما اسکن میکنیم اکثرا به شکل بلند دیده میشن، به این شکل، جدارهای ابنرمال یا جدارهای نامنظم. درست است دکتر صاحب عزیز، این شما متوجه باشین. دوم کتله یا کتله دومی که در برست یا در سیدیه ایجاد میشه یا دوم تشوش یا آفت پاتولوژیکی که در سیدیه ایجاد میشه، این آفت پاتولوژیک عبارت است برست داکتال اکتازیس. یک
حالت انسداد است، یک حالت بندش از او قنات‌های شیری دچار انسداد میشه و دلیلش چی تشکیل میده؟ دلیلش اونمو غلیظ شدن شیر یا دکتر صاحب رسوبات است. صحیح است؟ رسوبات شحمی در چی دکتر صاحب؟ در شیر، در صورتی که در شیر یا در اونمو قنات‌هایی که مربوط به شیر به جریان شیر و افراغ شیر میشه، در اونا شحم رسوب کرده باشه. وقتی که شحم رسوب کرد انسداد ایجاد میکنه. انسداد که ایجاد شد در اونجا یک کتله را تشکیل میده. درست از برست داکتال اکتازیس یا توسط قنات‌های سیدیا و این قنات ها دکتر صاحب به نام لاکتو فیروس داکت هم یاد میشن. لاکتو فیروس داکت. مریض از یک نیپل دیسچارج شکایت می داشته باشه. ببینید در اینجا قنات ها رو شما خوب دقت کنید دکتر صاحب، در حالت عادی قنات ها در این حد متوسط نمی باشن یا در این حد توسط نمی داشته باشن، اما اینجا قنات چی کرده دکتر صاحب؟ قنات توسط کرده یا قنات اون سایز یا اندازش نسبت به حالت نرمال بزرگ شده. من اشخاصی که یا خانم هایی که بیت یک تشوش یا بیت یک آفت مصاب شده باشن همچنان از نیپل دیسچارج شکایت می داشته باشن یا چی برآمدن چرک از قسمت نیپل. این حالت دکتر صاحب در حدود 70% واقعات سلیم است، فقط در 30% واقعات میتونه که به خباثت تحول کنه. قنات های سیدیا در حالت نرمال اگر ما قطرشون اندازه کنیم کمتر از 2 میلی متر می باشند در حالت نرمال. درست است؟ مثلا همین قناتی که ما برای شما تصویر نشانی کردم یا اب نرمال است. اگر این نرمال باشه ما نشانی کنیمش کمتر از 2 میلی متر. صحیح است؟ اگر باز اب نرمال شوه یا یک انسداد ایجاد شوه اونمو قنات سایزش تغییر ایجاد شوه یا متوسط شوه باز از 2 میلی متر بزرگ میشه. اگر سایز قنات از 2 میلی متر بزرگ شد باز برست داکتال اکتازیس برش میگیم یا توسط قنات های سیدیا. کدام قنات ها؟ قنات های شیری. و در حالت یکی حالت پاتولوژی بود که انسداد یا تجمع شحم دلیلش تشکیل میداد. دیگه دکتر صاحب در بعضی حالات در حالت نرمال هم میتونه یک واقعه رخ میده. مثلا در زمان حاملگی یا در زمان شیردهی شیر افراغ میشه و تولید میشه و مصرف نمیرسه. وقتی که به مصرف نرسید در وجود قناتی تجمع میکنه. وقتی که شیر در قنات تجمع کرد سبب توسع قنات میشه. درست است دکتر صاحب؟ از نظر آلتراساند وقتی که ما اسکن میکنیم قنات ها اگر متوسط شده باشن شکل یک سیست تشکیل میدن. درست است؟ به شکل یک سیست دیده میشن این قنات ها. درست است؟ یا وقتی که ما اسکن میکنیم اگر متوسط شده باشن باز به شکل یک سیست دیده میشن. سایزشان اگر ما اندازه کنیم در حالت نرمال سایزشان کمتر از 2 میلی متر، اما در این صورت سایزشان بزرگ شده یا از 2 میلی متر زیاد شده، سایزشان کلان شده. خب دیگه تشوش پاتولوژیکی که در برست یا در سیدیا ایجاد میشه دکتر صاحب عزیز بی اف سی دی اس یا برست فیبروسیستیک دیزیز. درست است دکتر صاحب؟ برست فیبروسیستیک دیزیز. این در آلتراساوند کی از کتلات تشکیل میده و کتلاتی که ایجاد میشه به شکل بیضوی و سیستیک ایجاد میشن، اما واقعاتشان شایع نیست، واقعاتشان نادر است. دیگه دکتر صاحب یک کده سیستیک معمول دیگه که در سیدیا بیشتر یا در اکثر واقعات ایجاد میشه عبارت از برست سیست است. این از جمله معمول ترین کتلات چی است دکتر صاحب؟ کتلات سیدیا به نام چی میشه؟ برست سیست. عمده ترین یا معمول ترین کتله سیدیا را تشکیل میده و دلیلش چی تشکیل میده دکتر صاحب؟ دلیلش اونم تجمع مایع در کجا دکتر صاحب؟ تجمع مایع در قنات ها. وقتی که در قنات ها مایع تجمع کرد سایزشان نسبت به حالت نرمال چی میشه؟ بزرگ میشه. وقتی که سایزشان بزرگ شد یک سیست تشکیل میدن. خواصشان چه قسم است؟ در حالتی که سلیم باشن چه قسم خواص می داشته باشن؟ در صورتی که حالتشان یعنی دلالت به خباثت کنه و اینجا نیاز به چی میشه؟ پاتولوژی میشه. درست است؟ تفاوت سیست های سلیم با سیست های خبیث چی؟ سیست های سلیم دکتر صاحب بیضوی هستند. تصویر شما ببینید اینا بیضوی هستند، جدارشان نازک است. اینا انهانسمنت هم دارن. در قسمت خلفشان ببینید دکتر صاحب یک روشنایی ایجاد شده. چی میگن؟ انهانسمنت میگن. اینا دکتر صاحب درست است؟ بیضوی هستند، جدارشان نازک است. یک اینا انیکویک دیده میشن و پوستریور انهانسمنت می داشته باشن. صحیح. دیگه دکتر صاحب اگر خواصشان یا اون کتلات خبیث باشه باز در این حالت نیاز به چی می داشته باشن؟ نیاز به بایوپسی می داشته باشن. شما خوب دقت کنید دکتر صاحب که ما اینجا یک واقعه خبیث پیدا کنیم برای شما. خب اگر باز خبیث باشن در حالاتی که خبیث است نیاز به چی می داشته باشن؟ نیاز به یک بایوپسی می داشته باشه یا نیاز به نمونه می داشته باشه که نمونه باید اخذ یا نمونه گرفته شود.
اینو دکتر سیپی اینجا شما ببینین یکی خو نیاز به بایوپسی می باشه تا اینکه قطعی تشخیص شود. دیگه اینترنال ایکود می داشته باشن. ایکود چی از دکتر صاحب عزیز؟ اون نقاط سفید سفید رنگی که در داخل سیست ایجاد میشه. اینترنال سپتیشن یا یک جدار دیگه یا یک دیوار دیگه با یک لایه مشخص جدا ایجاد میشه اینا. دیگه تک ایرگولار وال یا اونمو جدارش ضخیم اما غیر منظم می باشه جدارش. دیگه اونمو سطوحش غیر طبیعی است یا سطحش غیر طبیعی یا خشن می باشه. و به همین خاطری که اینا دقیق تشخیص نشدن که آیا آفت خبیث هستن یا آفت خبیث نیستن، ما برشان راپور چه قسم میدیم؟ کامپلکس ماس. باز خواصاتش یا سلیم بودنش پاتولوژی تعیین میکنه. درست است. به این کتالات چی میگیم؟ سیستیک برست سیست یا سیست های که در قسمت سیدیه تخصص میکنن یا در قسمت برست تخصص میکنن. شما دو کسی باید ببینید یک نوع دیگه پاتولوژی دیگه به نام اپیدرمال سیست یاد میشه. خیلی اپیدرمال سیست چیه دکتر؟ اپیدرمال سیست از جمله سیست های از جمله کتالات سیستیک است در تحت جلد ایجاد میشه. درست است. یک ساحه است که تحت جلد چی میکنه؟ اشغال میکنه. صحیح دکتر صاحب. یک سیست یا یک کتله است که بیشتر در تحت جلد تاسیس میکنه. شما اینجا یک ببینید دکتر صاحب، ما گفتیم اون ساحه‌ای که به پروب نزدیک باشه تصویرش بالای اسکرین ظاهر میشه. اونی که از پروب دور باشه با تصویرش پشت سر یا خلفتر تاسیس میکنه. اینجا دکتر صاحب یک سیست ایجاد شده که اون سیست در تحت جلد است به نام اپیدرمال سیست یاد میشه. ببینید شما طبقه جلد رو میبینیم، طبقه تحت جلد هم طبقه عضلی رو میبینیم. خیر در اینجا در تحت جلد یک کتله سیستیکی که ایجاد میشه به نام اپیدرمال سیست یاد میشه. سیستی که در تحت جلد قرار داشته باشد. شما اینا بر شما نشون میکنم، خوب دقت کنید دکتر صاحب. این کدام نوع سیست است دکتر صاحب؟ اپیدرمال سیست یا سیست هایی که در قسمت خلف یا در تحت جلد تاسیس میکنن، در قسمت زیر جلد تاسیس میکنن به نام اپیدرمال سیست یاد میشن اینا. دیگه برست هماتوم است. در بعضی اوقات در اثر افتیدن یا در اثر صدمه دیدن برست یا سیدیه دچار ترزیس میشه. وقتی که برست یا سیدیه دچار ترزیس شد در اینجا خون تجمع میکنه. وقتی که خون تجمع کرد به نام چی یاد میکنن؟ برست هماتوما یا تجمع خون در کدام قسمت؟ در قسمت برست دکتر صاحب عزیز. درست است. در این حالتی است که خون در برست میاد تجمع میکنه. وقتی که خون در برست تجمع کرد یک ساحه را تشکیل میده سیستی. سایز دکتر صاحب به نام برست هماتوما یاد میشه. و این تداویش چه قسم است؟ توسط نیدل. چی میشه دکتر صاحب؟ اسپایری میشه که اون متدش به نام نیدل اسپایریشن یاد میکنن. در حالات چی داره دکتر صاحب؟ در حالات شدید. ببینید دکتر صاحب اگر سیدیه دچار ترزیز شود دچار صدمه شود او ساحه یا قسمتی که خون تجمع کرده باشه او را چی میگن؟ برست هماتوما. در اثر ترزیز یک تجمع خون ایجاد میشه او را تجمع خون در قسمت برست یا برست هماتوما میگن بهش. دیگه برست ابسیس. ببینید دکتر صاحب ما یک کتالات داشتیم. کتالات که از بعضیشان کتالات سیستیک. در کتالات سیستیک دکتر صاحب عزیز اگر سیست ایجاد شده باشه محتویات داخلش آب است. انیکویی که مطلق یا سیاه مطلق دیده میشه. اما اگر کتله آبسی باشه، آبسی چی است دکتر صاحب عزیز؟ او کتلاتی که محتویات داخلش چرک باشه. سایز بر از چی میگن؟ بر از آبسی میگن. اگر محتویات داخلش آب باشه یا مایع باشه بر از چی میگن دکتر صاحب عزیز؟ بر از سیست میگن. ایکویش دکتر صاحب یا اونمو تصویرش انیکویک دیده میشه یا سیاه مطلق. اما در صورتی که آبسه ایجاد شده باشه، آبسه چی است؟ آبسه محتویات داخلش یا چرک است. درست است. پس خیال شما دکتر صاحب اینجا تغییر میکند. تصویری که مسابقه یک برست آبسه است تصویرش نقاط سفید رنگ یا ایکوجنسیتی می داشته باشه. علت برست آبسه برست هماتوما رو چی تشکیل میده؟ تجمع خون که در آلتراساوند به شکل یک کتله با جدارهای غیر واضح دیده میشه یا خیال میده. درست است دکتر صاحب. خب اینطور یک کتلات یا اینطور یک واقعات چی میگیم دکتر صاحب؟ به نام برست اپی یا برست هماتوما یا تجمع خون در قسمت تحت جلد. ببینید دکتر صاحب اینطور یک تصویر ایجاد میکنن. دلیلش چی است دکتر صاحب؟ دلیلش تجمع خون. خون آمده تجمع کرده یک کتله را تشکیل داده. کتله که است به نام چی یاد میشه؟ برست آبسه یا آبسه که در برست یاد میشه. خب
دیگه دکتر صاحب عزیز ما یک تشوش یا یک آفت پاتولوژیک دیگه داشتیم به نام گلاکتو سل. سایز گلاکتو سل این چی است دکتر صاحب؟ یک کدله است. درست است. علت چی تشکیل میده؟ انسداد. کدام انسداد؟ انسداد ماجرات یا اون ماجرا یا اون قنات های شیری. در صورتی که قنات های شیری دچار انسداد شود باز یک کدله دیگر تشکیل میده به نام گلاکتو سل. از جمله واقعات نادر است، شایع نیست یا زیاد دیده نمیشه. در اینطور واقعات یا در گلاکتو سل دکتر صاحب عزیز در زمان شیردهی یا بعد از قطع شیردهی بیشتر به وجود میاد. دلیلش چی است دکتر صاحب؟ دلیلش چی است که در اون قنات ها اونم شیر تجمع میکنه و اگر یک ساحه غلیظ ایجاد کرد تا اونجا انسداد ایجاد میشه. وقتی که انسداد ایجاد شد اونم انسداد چی میگن دکتر صاحب؟ یا اونم واقعی که سبب ایجاد اونم کدله شده به نام گلاکتو سل میگه برایش. یا دکتر صاحب میتونه که شحم تشکیل بده دلیلشه. تجمع شحم میتونه تشکیل بده اگر گلاکتو سل. ببخشید دکتر صاحب که سلایت قطع شد. سلایت شریک شده کتون دکتر صاحب. خب ببینید گلاکتوسل کدام حالت است؟ یا در اصل در کل خودش یک کتله است. دلیلش چی تشکیل میده؟ انسداد. اگر انسداد در قنات شیری ایجاد شود یک کتله به نام گلاکتوسل میسازد. صحیح دکتر صاحب عزیز. و راپور دایی چه قسم نشون میکنیم؟ اگر در یه راست باشه یا در یه چپ یا ببخشید دکتر صاحب اگر در سیدی راست باشه یا در سیدی چپ. صحیح دکتر صاحب عزیز. یا در هر دو سیدی اگر باشه رایت اند لفت برست ماس برش راپور میدیم. right and the left just mass. درست است دکتر صاحب عزیز. یا دلیلش هم میتونه خود اون غلظت بلند شیر تشکیل بده یا میتونه دلیلش تجمع شحم تشکیل بده. ممکن از اثر تجمع شحم ایجاد شده باشه. قطعه دیگه به نام برست لیپوماس. برست لیپوما از جمله سالیت مسا است. محتویات داخلش چی است دکتر صاحب؟ جامد است. درست است. به نام چی میشه؟ برست لیپوما. او کتلاتی که محتویات داخلش جامد باشه یا سالیت ماس باشه او رو به نام برست لیپوما میگن. از نظر سنی دکتر سایپی بیشتر بعد از دهه پنجم حیات واقع میشن اینا. بعد از چه قدر دکتر سایپی؟ بعد از 50 سالگی. سایز در تحت جلد واقع میشن. در تحت جلد کجا؟ در تحت جلد برست. واقعاتش یا اون سایز این کتلات اگر ما اندازه کنیم بین 0.8 تا 10 سانتی متر می باشه. از 0.8 سانتی متر تا 10 سانتی متر متفاوت می باشه. در بعضی اوقات دکتر صاحب اینا که از به شکل بیضوی هم دیده میشن. درست است. در بعضی اوقات به شکل بیضوی هم دیده میشه. اکوجنسیتیشون دکتر صاحب عزیز متغیر است، یعنی هتروجینس است. و وقتی که سیدی خانم به طور یک واقعه مصاب شد یا اینطور یک حالت مصاب ساختش با انساجی که در مجاورش قرار داره با اونمو باید تشخیص تفریقی شود. چرا وقدر فرق شدید یا فرق کم موجود نمی باشه. واقعی دیگه کانسر است یا سرطان های سیدی است. در صورتی که سیدی مصاب به کانسر یا مصاب به سرطان شود باز در این صورت به نام چی میشه؟ برست کانسر یا موجودیت سرطان یا کتلات خبیث در کجا دکتر صاحب؟ در سیدی است. این کتلات که است مربوط به سن هم میشه. هر قدر که سن بلند برد شانس مصاب شدن به این کتلات بیشتر است. خب دیگه مشخصات اینا چی است؟ اکوژنیک هستند. صحیح یا دکتر صاحب یک کتله که حلقه اکوژنیک ضخیم داشته باشد. درست است. به این شکل ببینید شما در اینجا اینا چی میگن؟ برست کارسینوما عمده ترین مشخصه چی است که جدارش ابنورمال بوده و دور و دورش یک حلقه ایجاد شده. حلقه هم اکوژنیک است یا سفید است. برای چی میگن دکتر صاحب؟ برست کارسینوما. ببینید به این شکل. ببینید دکتر صاحب اینجا دقت کنین. این از جمله چی است؟ برست کارسینوما یا اون مکتلات خبیث سدیه است. درست است. حدودش یا جدارهایش میتونه منظم باشه. در بعضی اوقات میتونه که در قسمت خلف خود یک شدور ایجاد کنه. صحیح.
در قسمت خلفش میتونه یک شدور ایجاد کنه. یا دکتر صاحب کلاسیفیکیشن انسایت یا میتواند که کلاسیفیکیشن کوچک ایجاد کنند و همچنین سبب توسع قنات شود. قنات در کجا توسع میکنند؟ در برست یا سیدی. اگر ما باید یک واقعی که جدارهایش واضح دیده شود، یک واقعی اکوژنیک حالا باشه، اونمو واقعی که دکتر صاحب عزیز در دور دور یعنی میکرده یک حلقه اکوژنیک تاسیس کرده باشه، یک حلقه اکوژنیک ایجاد کرده باشه. با این صورت ایره چی دلیل چی میتیم گزارشش برست کانسر است یا سرطان چی؟ سرطان برست. خب شما در اینجا دقت کنید دکتر صاحب، یک حالات یا واقعات برست کانسر است یا او حالاتی که کتله به شکل خبیث تبدیل شده. درست است دکتر صاحب؟ جدارهایش نامنظم است دیگه دکتر صاحب، هوموژینس است، به شکل یک کامپلکس ماس دیده میشه. صحیح؟ ما همیشه راپور خود کامپلکس ماس میدیم. صحیح دکتر صاحب؟ کامپلکس ماس. اینجا ببینین یکی فیبروادینوماس دیگه دکتر صاحب کانسر است. کانسر از نظر خصوصیات و مشخصات که کتله خبیث است، کاهش وزن در از اینا موجود میباشه. دیگه دکتر صاحب عزیز در مریضایی که مصاب به تشوشات خون است، در نزد اونا قنات ها متوسع میشن. اینا را چی میگه دکتر صاحب؟ اینا به نام برست کارسینوما کانسر، جدارهایش به شکل یک حلقه اکوژنیک ایجاد شده. ببینید دکتر صاحب دیگه خصوصیات و مشخصات کانسرهای یا سرطان هایی است که هیچ وقت اگر ما اسکن کردیم در حالت ترانسورس دیدیم کتله را مشکل نداره. اگر دکتر صاحب کتله به شکل استاده بود یا به شکل لانگیتودینال بود، با زیست انتشار آفتی ها تشوش ایجاد شده. شما اینجا ببینید خب شما این واقعات رو ببینید دکتر صاحب، واقعات سرطانی است، عبارت از سرطان های چی است؟ سرطان های معده، ببخشید دکتر صاحب، سرطان های برست یا سرطان های ثدی هستند. ما دقیق ایرا برست کانسر راپور نمیتیم، برای اینا میگیم که از جمله کامپلکس ماس هستن یا کتلات کامپلکس. و راپورش کی از دکتر صاحب عزیز؟ راپورش به بایوپسی میمونه یا راپورش به بخش پاتولوژی میمونه. خب ما کتلات خواندیم، کتلاتی که سلیم هم بود خواندیم، کتلاتی که خبیث هم بود خواندیم. کتلات خبیث شامل چی بود دکتر صاحب دستگیر؟ برست کانسر، کانسرهای ثدی یا سرطان های ثدی، جدارهایش ابنورمال، دورش یک حلقه سفید دیده میشه به شکل چی دکتر صاحب؟ به شکل رنگ یا حلقه. صحیح دکتر صاحب؟ جدارهایش نامنظم. ما برای چی راپور میدیم؟ کامپلکس ماس. صحیح؟ اینا دقیق ما نمیگیم که برست کانسر، اینا میگیم که این یک کامپلکس ماس است. و اگر کتله خبیث باشه علائم کلینیکی هم می داشته باشه، خسافت دیگه، زیای وزن در نزد این اشخاص موجود می باشه، دیگه میتاستاز میده یا انتشار میکنه. این کتله چی است دکتر صاحب عزیز؟ برست کانسر یا هم کتله برست کانسر. چقدر واضح دیده میشه. درست دکتر صاحب؟ دیگه نوع کتله را که ما خوندیم به نام برست لیپوما بود، بعد از 50 سالگی واقع میشد. صحیح؟ سایزش از 0.8 تا 10 سانتی متر متفاوت است. میتونه در هر کدام اینا که است، در هر کدام از این سایزها میتونه 1، میتونه 2، میتونه 5، میتونه 9، میتونه 10 سانتی متر تاسیس کنه یا رشد کنه. به نام چی میشه؟ برست لیپوما، از جمله سالید مساس اما به شکل سلیم. درست است دکتر صاحب؟ از جمله سالید مسایی که به شکل سلیم است. خب یک کتله دیگر خوندیم به نام گالاکتوسل. گالاکتوسل چی است دکتر صاحب؟ گالاکتوسل یک واقع یا یک حالت شایع نیست، زیاد نیست واقعاتش. درست است دکتر صاحب؟ واقعاتش زیاد نیست. اینا که از نظر مشخصات یک کتله سیستیک است. علتش بندش کجا؟ انسداد لکتی فیروز دکت یا قنات های شیری. دلیلش علتش میتونن تشکیل بده دکتر صاحب عزیز. دیگه آبسی های سیدی را خوندیم. ما آبسی را برای شما گفته بودیم عبارت از ساختمانی که محتویات داخلش چرک باشه یا محتویات داخلش کیح باشه، برای از آبسی میگه. انیکویک با ساحات انترنال ایکو یا نقاط سفید رنگ دیده میشه. دیگه برست هماتوما را خوانیم در صورتی که یک خانم قسمت برستش دچار ترزیز شود، در اینجا خونریزی واقع شود و خون تجمع کنه. وقتی که اسکن شود
دکتر صاحب عزیز به شکل یک کتله یا به شکل یک سیست خیال میده، اما اینترنالیکو می داشته باشه و تداویش که نیدل اسپایریشن صورت میگیره. دیگه دکتر صاحب اپیدرمال سیست است. بعضی سیست هایی است که در قسمت تحت جلد یا طبقه تحت جلد ایجاد میشه، اینا به نام اپیدرمال سیست گفته میشه برش. سیست دیگه ای که تأسس کرده یا سیستی که ایجاد شده، او سیست عبارت است اپیدرمال سیست است. سیست هایی که در تحت جلد تأسس میکنه یا سیست هایی که در زیر جلد ایجاد میشن، برای اینا چی میگه دکتر صاحب عزیز؟ برای اینا اپیدرمال سیست میگه. و دیگه سیستی که میتونه ایجاد شود به نام برست سیست است یا سیست های سیدیه. معمول ترین یا شایع ترین چیز دکتر صاحب کتله است. در کجا دکتر صاحب عزیز؟ در سیدیه. یک کتله سلیم در سیدیه تأسس کرده که ایره به نام چی یاد میکنن؟ برست سیست. از جمله اون کتلات سیستیک است. کتلات سیستیک و کتلاتی است که محتویات داخلش انیکویک مطلق باشه یا سیاه مطلق باشه. دیگه کتله برست فیبروسیستیک دیزیز است یا BFCD. از جمله کتلات نادر است، شکلش بیضوی است اما سیستیک، درست از شکل بیضوی می داشته باشه. بعضی اوقات است که قنات های سیدی متوسع میشه و دلیلش انسداد تشکیل میده. در حالت نرمال کمتر از 2 میلیمتر قنات ها جدا شده است، اما در این حالت در صورتی که اون قنات ها از 2 میلیمتر زیادتر شوند یا بزرگ شوند باز توسع میتن. درست از توسع که دادن یک تشوش ایجاد میکنه یا یک مشکل ایجاد میکنه. دکتر صاحب عزیز، مریضکا از نیدل دیسچارج شکایت می داشته باشن یا چی میگه برآمدن چرک از قسمت چی نیپل سایز نیپل دیسچارج می داشته باشن یا اون برآمدن چرک از قسمت نیپل است. دیگه دکتر صاحب دیگه کتله‌ای که در سیدیا میتونه ایجاد شود یا تاسیس میتونه بکنه فبرو ادینوما است. فبرو ادینوما معمول ترین کتله در سیدیا است. صحیح اما سلیم، حالت یا واقع خبیث نیست. درست است دکتر صاحب، یک واقع خبیث نیست. وقتی که ما معاینه میکنیمش سخت است اما فرار میکنه از زیر دست، متحرک است. صحیح دردناک، دردش بیشتر در شکل ماهوار واقع میشه دکتر صاحب عزیز. خب این بود کتلات بخش برست یا سیدیا دکتر صاحب عزیز. حالا برای امشب از بخش سیدیا تمام شدیم. خصوصی را ببینیم دکتر صاحب عزیز. تست یا خصوصی را یک مقدار میخوانیم، باز بعد از درس خود توقف میتیم. خب تست یا خصوصی دکتر صاحب از جمله چی هستند؟ خدوات بدن. صحیح در نزد میل یا در نزد مردها موجود است. درست است دکتر صاحب عزیز. تست یا خصوصی ها اونمو ساختمان های یا اونمو خدواتی هستند که تنها در نزد مردها وظیفهشان افراز اونمو یا وظیفهشان که دکتر صاحب عزیز تولید اونمو هورمون های جنسی. شیپشان شکل خصیه ها بیضوی شکل است. از نظر سایز یا از نظر اندازه اگر ما طولشان رو اندازه کنیم 3 تا 5 سانتی متر طولشان است. میتونه 3 باشه، میتونه 4 باشه، میتونه 5 سانتی متر باشه. قطرشان چقدر است دکتر صاحب؟ قطرشان 2 تا 3 سانتی متر. پس طولشان 3 تا 5 سانتی متر و قطرشان 2 تا 3 سانتی متر. ببینید اگر ما به این شکل اینا رو اندازه کنیم طولشان چقدر شده دکتر صاحب؟ طولشان 2 تا طولشان در حالت نرمال 3 تا 5 سانتی متر و قطرشان 2 تا 3 سانتی متر میشه. درست است دکتر صاحب عزیز. خیلی دیگه کدام مشخصات یا کدام خصوصیات هم داشته باشن؟ برست اکوتکسچرشون هوموژنس است. تمام ساحات یا تمام سطحشان یک رنگ است یا یکسان. خفیفا اکوژنیک میشن. بسیار در حالات یا در اوقات کم اکوژنیک در صورتی که کلسیم رسوب کرده باشه. باز در اون صورت چه قسم دیده میشن؟ اکوژنیک یا سفید دیده میشن. ببینین این کدله چی است؟ این کدله تستس است. تستس کی است؟ از نظر آناتومی طولش اگر ما اندازه کنیم 3 تا 5 سانتی متر، خودش هر اندازه کنیم 2 تا 3 سانتی متر. صحیح دکتر صاحب. اکوتکسچرش هوموژنس است. تمام ساحاتش یکسان است یا تمام ساحاتش یک قسم باشه.